سلام دوستان، سالی هستم. مرسی که تو این ویدیو هم با من همراهید. اینجا خرمشهر، شهری تو جنوب غربی ایران. اینجا ابتدای بلوار مقاومت هست که به چهارراه مطهری ختم میشه. قراره از این بلوار بریم سمت بازار مقاومت که انتهای این بلوار هست. همونطوری که میبینیم دستفروش های زیادی تو این مسیر در حال فعالیت هستند. توی ویدئوی قبلی در مورد چهارراه مطهری که مرکز خرمشهر توضیح دادم. از 4 بلواری که به چهارراه مطهری ختم میشن، توی 2 تا بلوار دستفروش های بیشتری رو میبینید. بلوار امیرکبیر و بلوار مقاومت. از ابتدای بلوار امیرکبیر که شروع کنیم، حدود 100 الی 150 متر دستفروش ها رو میبینیم که در حال فعالیت هستند. ولی بیشترین تعداد دستفروش ها رو توی بلوار مقاومت میبینیم. البته من مدتی بود اینجا نیومده بودم و الان که اومدم میبینم واقعا تعداد دستفروش ها خیلی بیشتر شده. به نظرم دستفروش ها رو واقعا نمیشه از یه جامعه حذف کرد به چند دلیل. اولا اینکه همه فروشنده ها توانایی اینو ندارن که هزینه کرایه مغازه رو بدن. دوم اینکه فرهنگ دستفروشی به عنوان یه جاذبه گردشگری تقریبا اینجا جا افتاده و مردم پذیرای اون هستن، به دلایلی که الان خدمتتون عرض میکنم. قیمت اجناس دستفروش ها کمتر از مغازه هاست، واسه همین مردم استقبال بیشتری میکنن. شور و هیجان موجود تو بازار دستفروشی خیلی بیشتر از مغازه هاست. دستفروش ها شیوه های جالبی رو برای تبلیغ اجناس خودشون و جذب مشتری انتخاب میکنن. گاهی آواز میخونن و یا شوخی های مخصوص خودشون رو میکنن و یا اینکه اجناس خودشون رو به شکلی تبلیغ میکنن که پر از هیجان باشه و باعث جذب مشتری بشه. همچنین اینجا دستفروش های مختلف رو میبینید که کنار هم هستن ولی تو حوزه‌های مختلف دارن فعالیت میکنن و یه مشتری میتونه در آن واحد اجناس مختلف از حوزه‌های مختلف رو ببینه و خرید بکنه. خب قاعدتاً این برای بعضی مشتری‌هایی که زمان کافی ندارن برای در واقع خرید خیلی خوب هستش، چون توی زمان کمتر میتونن اجناس مختلف تو حوزه‌های مختلف رو بخرن. دوستان اگه دقت کرده باشید توی مغازه ها ما خیلی وقت میذاریم تا در واقع جنسی که میخوایم رو انتخاب بکنیم، آخرش هم ممکنه خرید نکنیم اصلا. ولی وقتی از دستفروش میخوایم خرید بکنیم زمان کمتری رو برای انتخاب جنس مورد نظرمون صرف میکنیم و احتمال خرید هم بیشتر هستش. شاید دلیلش تعداد گزینه‌های کمتر تو دستفروشی هست که انتخاب رو راحت تر میکنه. البته از طرفی من اعتقاد دارم که اجناس با کیفیت رو بیشتر تو مغازه ها میشه پیدا کرد تا دستفروشی. لطفاً شما هم نظرتون رو بگین که بیشتر ترجیح میدین از دستفروش ها خرید کنید یا مغازه ها. با تمام توضیحاتی که در مورد لزوم وجود دستفروش ها دادم، به نظرم باید نظمی هم به اونها داده بشه که هم زیبایی شهر حفظ بشه، همین که مشتری ها همچنان از دستفروش ها خرید کنن. افرادی که آبادان رو میشناسن و یا ساکن آبادان خرمشهر هستن میدونن که تهلنجیا قبلا یه جای دیگه بود و اونجا خیلی مشتری در واقع میره و از اونها خرید میکرد. شهرداری به خاطر سر و سامون دادن به اونها و همچنین کمک به رونق
در واقع کار مغازه‌های اطراف اومد جای تهلنجا رو عوض کرد و یه جایی در واقع دورتر منتقل کرد. خودم به شخصه بعد از اینکه تهلنجا به جای جدید منتقل شدن دیگه به اونجا نرفتم متاسفانه، به خاطر اینکه مسافت خیلی زیاد بود و افراد خیلی زیادی هم همین کار من رو انجام دادن. یه مدت پیش که به بازار جدید تهلنجیای آبادان رفتم متوجه شدم که اکثر مغازه‌ها تعطیلن و وقتی پرسجو کردم به این نتیجه رسیدم که به خاطر نبود مشتری خیلی از فروشنده ها کسب و کار خودشون رو عوض کردن. البته من تو این حوزه کارشناس نیستم، ولی نظر شخصی من این هستش که مکان جدیدی که برای بازار تهلنجیا انتخاب شده بود مکان مناسبی نبود. ولی در مورد بلوار مقاومت نظرم این هست که اینجا یه جای مناسبی برای دستفروشان خرمشهر هست به دو دلیل. اول اینکه این بلوار به چهارراه مطهری ختم میشه، یه جایی که مردم همیشه حضور دارن و اینجوری دستفروش ها بیشتر قابل دسترس هستن برای مردم. دوم اینکه تو بلوار مقاومت تا قبل از بازار مقاومت مغازه های خیلی کمی وجود دارن، واسه همین حضور دستفروش ها تو این منطقه باعث ضربه به مغازه داران نمیشه. اینجا بازار مقاومت هست که پوشاک زنانه، مردانه، بچگانه، لوازم خانگی و خیلی اجناس دیگر رو میتونید اینجا پیدا بکنید. ولی به خاطر اینکه از مرکز شهر کمی دوره نسبت به مغازه هایی که تو مرکز شهر هستن مشتری های کمتری داره. حین پیاده روی تو بلوار مقاومت متوجه شدم که دستفروش ها تا اواسط بلوار در حال فعالیت هستن و بعد از اون تا بازار مقاومت که میرسیم به خاطر اینکه روشنایی تو اون فاصله کم هست خیلی از دستفروش ها حضور ندارن. به نظر من شهرداری اگه بتونه همه دستفروش‌های اطراف چهارراه مطهری رو به بلوار مقاومت منتقل کنه و از طرفی روشنایی کافی هم تو این منطقه ایجاد بکنه، همچنین یه سری امکانات مختصر رو در اختیار دستفروش‌ها قرار بده، میتونه بازار دستفروشی پر رونقی رو اینجا ایجاد کنه که باعث جذب گردشگر بشه. اینجوری دستفروش ها میتونن از ابتدای بلوار مقاومت تا ابتدای بازار مقاومت فعالیت بکنن و اگه مردم کل این بازار دستفروشی رو به هر حال بیان به بازار مقاومت میرسن و قاعدتاً به اونم سر میزنن. اینجوری بازار مقاومت رونق بیشتری میگیره. به عبارتی هم به دستفروش ها کمک میشه و هم به بازار مقاومت. البته مجددا میگم این نظر شخصی من هست به عنوان شهروند، ولی امیدوارم کارشناسان این حوزه ورود بکنن و با بها دادن به حوزه دستفروشی و همچنین نظم دادن به اونها باعث رونق اقتصاد شهر و جذب گردشگر بشن. ممنونم از شما دوستان عزیزم که همیشه با لایک و کامنت من رو حمایت میکنید و به من انگیزه میدید که ویدیوهای بیشتری درست کنم. دوستان حتما برای من بنویسید که آیا بازار دستفروشی برای یه شهر نیاز هست یا خیر. خیلی دوست دارم نظرات شما رو هم بدونم.